یه صادق آباد مثل شمال. آیا افغانی چقدر بدبخت و بیچاره است. افغانیا اینا کارگر شب خواب اینجا آمدن، شب میخوابن، روز باید کار کنن، بادم زفت کنن. کار کنیم آج آقا این روزگار ما همین است دیگه. شب خوابیده هم اینجا پشه هست، همه چیز هست. چندی باید حقوق میده آقا؟ 700. بغل این کوه مثلا آب در آوردن و قطره‌ای. بله. با این نولای قطره‌ای مثلا این درختارش مثلا آب میده. دونه دونه بادم میکنیم آج آقا. تا چشمت کار کنه مثلا می‌بینی کنار این درخت ها، لای این درخت ها، لای این کوه ها درخت گذاشتن با آب قطره‌ای اشان آب پخش میکنن. همه نوع میوه لای اینجا مثلا کاشتن. وای دلم در گرفتم، یک زن داشتم یک زنی دیگر گرفتم. آقا نقاله نگاه کن من چی جوری خودم نگاه میکنم. اوه افغانی